به نام خالق هستی، ثروتمندترین مرد بابل. 5 لوح رسی. پروفسور عزیز، 5 لوح رسی حاصل از حفاری‌های اخیر شما در خرابه‌های بابل به همراه نامه شما با یک کشتی رسید. بی نهایت مجذوبشان شدم و ساعتهای لذت بخش زیادی را صرف ترجمه نقوش آنها کردم. نامه شما را می بایست زودتر پاسخ می دادم، ولی تا ترجمه کامل لوح‌ها صبر کردم و اکنون ترجمه ها نیز به این نامه پیوست هستند. لوح‌ها بدون هیچ آسیبی به دستم رسیدند. از شما به خاطر استفاده با دقت از وسایل محافظتی و بسته‌بندی عالی سپاسگزارم. شما هم مانند ما وقتی که در لابراتوار داستان آنها را خواندیم متحیر خواهید شد. ما منتظر شنیدن حوادث و داستان‌های گذشته‌های تاریک و دور بودیم، شاید چیزی مثل قصه‌های عربی. ولی وقتی که داستان از مشکلات فردی به نام دباسیر در پرداخت بدهی‌هایش صحبت کرد، متوجه شدیم که شرایط موجود در این دنیای کهن پس از 5000 سال تفاوت چندانی نکرده است. می‌دانی واقعاً عجیب است، ولی این نوشته های کهن جوری که شاگردان معتقدند بیشتر مرا عصبی می کند. به عنوان یک فرد دانشگاهی انتظار می رود که من انسانی متفکر و عقلگرا باشم که دانش اکثر موضوعات را داشته باشم. حالا اینجا این اشیای قدیمی از زیرخاکی های خرابه های بابل در می آیند و راههایی را در مورد چگونگی پرداخت قرضها و نیز همزمان جمع کردن سرمایه پیشنهاد می کنند که من تا به حال نشنیدم. من میگویم فکر خوبی است که ثابت کنیم این روش‌ها این روزا هم به خوبی آن روزهای بابل کار می‌کنند و من و خانم شروزبری داریم این روش‌ها را در زندگی روزمره خودمان امتحان می‌کنیم که بسیار هم مثمر ثمر بوده. با آرزوی بهترین اتفاقات در زحمات ارزشمندتان و آرزوی فرصت دوباره برای کمک به شما، دوستدار شما آلفرد اچ شروزبی، دپارتمان باستان شناسی. لوح شماره 1. اکنون زمانی که ماه در حال کامل شدن است، من دباسیر، کسی که تازه از سوریه از بردگی برگشتم و مصمم هستم تا قرضهایم را پس بدهم و مردی با هدف و مورد احترام در شهر خودم بابل باشم، روی این لوح نکات ضروری را که به من در انجام مقاصد بزرگ کمک می کند حک می کنم. تحت مشاوره دوست خوبم ماتون، قرض دهنده طلا، مصمم هستم که برنامه دقیقی را تعقیب کنم که به گفته وی هر انسان لایقی را از قرض بیرون می کشد و هدفدار می کند و به او عزت نفس می بخشد. این برنامه شامل 3 هدف می باشد که امید و آرزوی من هستند. اول، برنامه‌ای که موفقیت آینده مرا تضمین می کند. بنابراین 1/10 از همه درآمدم را در گوشه‌ای برای خودم نگه می دارم. سخن ماتون عاقلانه بود وقتی که می گفت مردی که طلا و نقره‌ای را که نیاز ندارد در کیفش پسنداز می کند مورد علاقه خانواده خود و نسبت به پادشاهش باوفاست. مردی که فقط مقدار کمی مس در کیفش داشته باشد خانواده‌اش و پادشاهش نسبت به او بی تفاوتند، ولی مردی که هیچ چیزی در کیفش نداشته باشد نسبت به خانواده‌اش نامهربان و نسبت به پادشاهش بی‌وفاست.
بنابراین مردی که آرزوی کامیابی می کند باید در جیبش سکه داشته باشد تا جلنگ جلنگ صدا کند و در قلبش عشق به خانواده و وفاداری به پادشاه ایجاد کند. دوم، برنامه‌ای که متضمن تأمین همسر باوفایم که از خانه پدرش نزد من برگشته باشد، چون ماتون گفت مراقبت از یک زن باوفا به قلب یک مرد عزت نفس می‌دهد و قدرت و اراده را به تصمیم‌هایش می‌افزاید. بنابراین 7/10 از درآمدم باید صرف تأمین خانه، غذا، پوشاک و کمی تفریح باشد تا زندگیمان دچار کمبود شادی و نشاط نشود. ولی او همچنین سفارش کرد که خیلی مواظب باشیم که بیشتر از 7/10 درآمدمان را برای این هدف خرج نکنیم. نکته موفقیت برنامه همین است. همواره باید بر اساس این تقسیم بندی زندگی کنیم و هیچگاه نباید هزینه ای را خارج از این برنامه ریزی انجام دهیم. لوح شماره 2. سوم، برنامه‌ای که بیانگر پرداخت بدهی‌هایم از درآمدم باشد. بنابراین هر بار که ماه کامل می شود 2/10 از همه درآمدم را باید صادقانه و عادلانه بین کسانی که به من اعتماد کردند و به من قرض دادند تقسیم کنم. این گونه در یک زمان معلوم و مشخص تمام بدهی‌هایم پرداخت خواهد شد. بنابراین اینجا نام تمام کسانی را که به آنها بدهکارم به همراه میزان پرداخت عادلانه به آنها می نویسم. فارو، خیاط لباس، 2 عدد نقره، 6 عدد مس. سینجر، نیمکت ساز، 1 نقره. احمر دوستم، 3 نقره 1 مس. و و و و. لوح شماره 3. به همه این طلبکارها مجموعاً 119 سکه نقره و 141 سکه مس بدهکارم. به خاطر این بدهی ها و نیافتن راهی برای پرداختشان در نادانی خودم به همسرم اجازه دادم تا به منزل پدرش برگردد و خودم هم زادگاهم را ترک کردم تا به دنبال ثروت راحت بگردم، ولی فقط بدبختی را به جان خریدم و در نهایت خودم را به عنوان یک برده فروخته شده یافتم. حال که ماتون به من نشان داده که چطور میتوانم بدهی‌هایم را از درآمدم بپردازم، وسعت حماقتم را در ولخرجی و از دست دادن درآمدهایم در آن زمان متوجه شدم. بنابراین پیش طلبکارانم رفتم و به آنها توضیح دادم که هیچ منبعی به جز توانایی کسب درآمدم برای پرداخت بدهی‌هایم به آنها ندارم و قصد دارم تا 2/10 از درآمدم را عادلانه و صادقانه به این کار اختصاص دهم. همینقدر می توانم پرداخت کنم، نه بیشتر. پس اگر صبور باشند به موقع تعهدم نسبت به پرداخت بدهی‌هایم انجام می شود. احمر که فکر می کردم بهترین دوست من است با وضع بدی به من ناسزا گفت و من با حس حقارت از پیش او برگشتم. بیرجیک کشاورز درخواست کرد که اول به او بپردازم، زیرا شدیداً نیاز به کمک داشت. آلکاهاد استبدار موضوع را قبول نکرد و گفت اگر تمام طلبش را سریعاً پس ندهم مرا به درد سر می اندازد. بقیه آنها همگی مشتاقانه پیشنهادم را قبول کردند. به هر حال حالا من از هر زمان دیگری مصمم‌ترم تا بدهی‌هایم را پرداخت کنم، زیرا متقاعد شدم که پرداخت مطالبه های افراد بسیار آسانتر از فرار کردن از آنهاست.
هرچند نتوانم خواسته های چند تا از آنها را فراهم کنم، ولی لااقل صادقانه و عادلانه با تمام آنها برخورد کردم. لوح شماره 4. دوباره ماه کامل شد. من با ذهنی آسوده به شدت کار کردم. همسر عزیزم در تصمیماتم برای پرداخت بدهی‌ها حمایتم کرد. به خاطر تصمیم عاقلانه من در ماه گذشته به خاطر خرید شترهای بیابانی قوی برای نباتور 19 سکه نقره درآمد داشتم. این درآمد را طبق برنامه ریزیم تقسیم کردم. 1/10 را برای خودم در گوشه‌ای قرار دادم. 7/10 را همراه همسر عزیزم برای مخارج زندگی برنامه ریزی کردم و 2/10 را میان طلبکارانم به صورت صادقانه تقسیم کردم. احمر را ندیدم، ولی سهمش را پیش همسرم گذاشتم. بیرجیک خیلی خوشحال شد و خیلی تشکر کرد. فقط آلکاهاد پیر بد اخلاق بود و گفت که باید سریعتر بپردازم. من در پاسخ به او گفتم تنها چیزی که میتواند پرداختهایم را سریعتر کند این است که خوب غذا بخورم و نگران نباشم. بقیه هم همگی از من تشکر کردند و تلاشهایم را تحسین کردند. بنابراین در پایان 1 ماه از بدهی‌هایم 4 سکه نقره کم شد و نیز 2 سکه نقره هم برای خودم دارم و هیچ شاکی هم ندارم. قلبم سبکتر از گذشته است. دوباره ماه کامل شد. سخت کار کردم ولی زیاد موفق نبودم. توانستم شترهای کمی بخرم. فقط 11 سکه نقره درآمد داشتم. با این حال با همسر عزیزم روی برنامه ریزیمان ماندیم. با اینکه لباسهای خوبی نداشتیم و برای خوردن هم چیزی جز سبزیجات نداشتیم. دوباره 1/10 برای خودمان کنار گذاشتیم و 7/10 برای مخارج زندگی. شگفت زده شدم وقتی احمر از پرداخت هر چند کوچکم تشکر کرد. بیرجیک هم همینطور برخورد کرد. آلکاهاد ناگهان خشمگین شد، ولی وقتی به او گفتم اگر سهمت را نمیخواهی پس بده راضی شد. بقیه هم مثل قبل راضی بودند. دوباره ماه کامل شد و من خیلی خوشحالم. با یک گله خیلی خوب مواجه شدم و تعداد زیادی از آنها را خریدم و این ماه 42 سکه نقره کاسب شدم. این ماه با همسرم صندل‌هایی را که خیلی به آنها نیاز داشتیم خریدیم. همچنین برای خودمان لباس و مرغ و گوشت خریدیم. بیش از 8 سکه نقره به طلبکارها پرداخت کردیم. حتی آلکاهات هم اعتراضی نکرد. این برنامه واقعا عالی است، زیرا ما را از بدهی ها خارج می کند و به ما ثروتی می دهد که متعلق به خود ماست. 3 ماه از آخرین باری که روی این لوح نوشتم می گذرد. هر ماه 1/10 از درآمدم را برای خودم برداشتم. هر ماه من و همسر عزیزم با 7/10 درآمدمان زندگی را گذران کردیم. حتی زمانهایی که خیلی سخت بود و درآمد کمی داشتیم. و هر ماه 2/10 از درآمدم را به طلبکاران دادم. الان در کیفم 21 سکه نقره دارم که همه‌اش متعلق به خودم است. این باعث می شود که سرم را بالا بگیرم و با غرور در میان دوستانم راه بروم. همسرم به خوبی از خانه ما نگهداری می کند و خیلی شیک پوش شده. ما از زندگی کنار هم خوشحالیم. برنامه هم ارزشی غیر قابل وصف دارد. آیا از یک برده سابق مردی محترم نساخته؟ لوح شماره 5. دوباره ماه کامل شده و به نظرم خیلی وقت است که روی لوح چیزی ننوشتم. فکر می کنم 12 ماه گذشته، ولی امروز در ثبت وقایع کوتاهی نمی کنم، زیرا امروز آخرین قسط بدهی هایم را
پرداخت کردم. امروز با همسر عزیزم به خاطر تکمیل شدن هدفمان یک ضیافت بزرگ ترتیب می دهیم. در آخرین ملاقاتم با طلبکاران اتفاقات زیادی افتاد که همیشه در خاطرم می ماند. احمر به خاطر برخورد نامهربانانه‌اش از من عذرخواهی کرد و گفت که می بایست رسم رفاقت را به جا می آورد. آلکاهاد پیر پس از این همه اتفاق برخوردش خوب بود. او گفت زمانی مثل گل رسی بودی که هر دستی می توانست ورزت دهد و شکلی به تو بدهد، ولی حالا مثل فلزی سخت شدی که می تواند تکیهگاه چیز دیگری باشد. هر وقت که طلا یا نقره احتیاج داشتی نزد خودم بیا. او تنها کسی نبود که آنقدر احترام برایم قائل شد. خیلی های دیگر هم با دید متفاوتی به من می نگرند. همسرم با برقی در چشمانش به من نگاه می کند که این باعث دلگرمی و اعتماد به نفس من می شود. این برنامه بود که باعث موفقیت من شد. مرا توانا کرد تا هم بدهی هایم را بپردازم، هم کیفم را پر از طلا و نقره کنم. پس این برنامه را به همه کسانی که قصد پیشرفت دارند توصیه می کنم، زیرا وقتی به یک برده کمک می کنند تا همه بدهی هایش را بپردازد و کیفش را پر از طلا و نقره کند، به دیگران هم می تواند این کمک را بکند تا آزاد و مستقل زندگی کنند. من اکنون نیز این برنامه را متوقف نکردم، زیرا معتقدم که اگر آن را ادامه دهم مرا بین مردم ثروتمند می کند. پروفسور عزیز، اگر در حفاری های آتی در خرابه های بابل با روح یکی از ساکنین پیشین بابل، یک تاجر شتر پیر به اسم دباسیر روبرو شدید، لطفی به من بکنید. به او بگویید که نوشته هایش روی آن لوح‌های رسی در آن زمانهای دور قدردانی ابدی را از سوی گروهی از جامعه دانشگاهی اینجا در بریتانیا برایش به ارمغان داشته. شاید نامه 1 سال پیش مرا به یاد داشته باشید، همان که در آن نوشتم که با خانم شروبزری تصمیم گرفتیم که برنامه دباسیر را تست کنیم تا همزمان از بدهی خارج شویم و پولی برای خود دست و پا کنیم. بدبختی ها و مضیقه هایی که از دوستانمان پنهان می کردیم. ما طی چند سال با بدهی های سنگینی احاطه شدیم و نگران بودیم که بعضی از آن طلبکاران آبروریزی راه بیندازند و باعث شوند که ما از دانشگاه اخراج شویم. ما هر شیلینگی را که می توانستیم به دست بیاوریم پرداخت می کردیم، ولی باز هم فایده ای نداشت. در کنار این مجبور بودیم تمام خریدهایمان را نیز به صورت اعتباری انجام دهیم که این هم باعث بدهی بیشتر و هم خرید گرانتر می شد. داستان ما تبدیل به یکی از آن دور تسلسل‌های باطل شده بود که هر روز به جای بهتر شدن بدتر و بدتر می شد. تمام تلاش‌هایمان بیفایده بود. نمی توانستیم به یک محل سکونت ارزانتر برویم، زیرا به صاحب خانه بدهکار بودیم. به نظر هیچ راهی برای بهبود اوضاع وجود نداشت تا اینکه سر و کله این آشنای شما پیدا شد، تاجر شتر پیر بابل، با برنامه‌ای که دقیقاً مناسب شرح حال ما بود. او شاد و خوشحال ما را تشویق کرد تا از سیستمش استفاده کنیم. ما لیستی از تمام بدهی هایمان تهیه کردیم و دوره افتادیم و برنامه من را به همه طلبکارها نشان دادیم. به آنها توضیح دادیم که چه ساده غیر ممکن است که بتوانیم با روشی در پیش گرفته بودیم بدهی هایشان را بپردازیم. خودشان هم می توانستند این را از درون حساب کتاب هایمان درک کنند.
سپس توضیح دادم تنها راهی که یافتم تا بدهی‌هایشان را بپردازم این است که 20% از درآمدم را هر ماه برای پرداخت بدهی‌ها کنار بگذارم تا بتوانم تمام طلب‌هایشان را ظرف کمتر از 2 سال پرداخت نمایم و اینکه با این برنامه تا آن زمان می توانیم به یک ثبات مالی برسیم حتی سود پولهایی را که بدهکار بودیم پرداخت کنیم. آنها واقعا محجوب بودند. سبزی فروشمان یک پیرمرد دانا جوری کمکمان کرد تا بتوانیم ادامه راه را برویم. اگر برای هر چیزی که می خرید کل مبلغ را پرداخت کنید سپس مقداری از پول خود را صرف بدهی هایتان کنید. خیلی بهتر از کاری است که تا به حال می کردید. شما هیچ یک از حساب هایتان را طی 3 سال گذشته نقداً پرداخت نکردید. سرانجام آنها را مقید کردم مادامی که متولیا 20% از درآمدم را بینشان تقسیم می کنم مزاحممان نشوند. سپس روی زندگی با 70% بقیه درآمد برنامه ریزی کردیم و تصمیم گرفتیم 1/10 باقی مانده را نیز برای خودمان نگه داریم. تصور نقره و حتی طلا خیلی دلبری می کرد. این مانند دل به دریا زدنی برای ایجاد یک تغییر بود. ما از محاسبه برنامه من لذت می بردیم و با آن 70% برنامه من هم به راحتی زندگی می کردیم. ما با اجاره شروع کردیم و سعی کردیم با یک مدیریت درست تقلیلی منطقی در آن ایجاد کنیم. سپس آن برندهای مورد علاقه من در چای و چیزهای دیگر را کنار گذاشتیم و هر دو شگفت زده می شدیم وقتی می دیدیم اغلباً می توانیم اجناس با کیفیت تری با قیمتهای پایین تری تهیه کنیم. داستانم برای یک نامه خیلی طولانی است ولی به هر حال خیلی سخت نبود. ما آن را مدیریت کردیم و خیلی خوشحالیم وقتی با این روش زندگیمان را از نظر اقتصادی اداره کردیم. دیگر از عذاب حسابهای نسیه خلاص شدیم. نباید فراموش کنم به شما بگویم که 10% از درآمدمان را نیز با این برنامه برای خودمان نگه داشتیم. برای مدتی این پسنداز را انجام دادیم. این قسمت هیجان انگیز برنامه‌مان بود. جمع کردن پولی که قرار نیست خرجش کنی. از همه شاد کننده تر این است که پولی جمع می کنی که می توانست وجود نداشته باشد. بعد از مدتی که این پول را جمع کردیم و باعث خوشحالی و اعتماد به نفسمان شد، راه پرسودتری برای استفاده از آن پیدا کردیم. وارد سرمایه گذاری شدیم که می توانستیم هر ماه با 10% آن را شارژ کنیم. راضی کننده ترین قسمت برنامه من این بود. این اولین هزینه است که هر ماه از حقوقم می پردازم. حس لذت بخشی از امنیت به ما دست می دهد وقتی می بینم که سرمایه گذاری من به صورت پایداری رشد می کند تا وقتی که درسم تمام شود. این پول هم به مقدار قابل قبولی رسیده، آنقدری که درآمدش بتواند زندگی من را بچرخاند. و همه اینها از همان حقوق سابقم به وجود آمد. باورش سخت است ولی حقیقت دارد. تمام بدهی هایم به مرور در حال پرداخت شدن هستند و در همین حال سرمایه گذاری من در حال رشد است. در کنار اینها به لحاظ دید اقتصادی خیلی بهتر از قبل شدیم. چه کسی این تفاوت در نتایج استفاده از یک برنامه اقتصادی و بی برنامه بودن را باور می کند؟
در پایان سال بعد، زمانی که تمام صورت حساب‌های گذشته‌مان پرداخت می‌شود، می‌توانیم پول بیشتری را برای سرمایه گذاری کنار بگذاریم و مقداری هم برای مسافرت کنار بگذاریم. ما مصمم شدیم که دیگر اجازه ندهیم تا مخارج زندگیمان از 7/10 درآمدمان بیشتر شود. حالا متوجه می شوید که چرا ما می خواهیم از آن پیرمرد که برنامه‌اش باعث رهایی ما از این جهنم زمینی شد تشکر فراوان کنیم. او می دانست او از اول تا آخرش را تجربه کرده بود. او می‌خواست تا بقیه از تجربهش سود ببرند. به خاطر این بود که ساعتهای زیادی را صرف حک کردن پیامش روی لوح رسی صرف کرد. او پیامی ارزشمند برای نسل‌های بعد داشت. پیامی آنقدر مهم که بعد از 5000 سال به سالمی و نوعی روزی که پخته شده بود از زیر خرابه‌های بابل سر درآورد. ارادتمند شما، آلفرد اچ شروزبری، دپارتمان باستانشناسی. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.